حالا بریم سراغ درفت. ویس بند نشده که obviously OG پیکش میکنه. مانکی رو به جاش سیکرت میگیره. مانکی رو هم همشون بازی میکنن به جز پاپی، همه مانکی بازی میکنن. مانکی قویه نریمان، خیلی قویه مانکی. من چندین بازی دارم میبینم از سیکرت، خیلی قویه. کلن سلام قضیه بیشن و ببین مانکی چند تا قضیه داره. خب یکی این که مهمترین چیزش اینه که اسموک تنکر فوق‌العاده ایه، میتونه اسموک تنک کنه. خب ساپورتش خودش هم نمیره. مانکی ساپورت واکی کور که خب میدونی چیکار میکنه، هیچ اسموک رو تنک میکنه بدون اینکه بمیره. آره خب یعنی مثلا اینویز باشی، مثلا یارو اسموکش پاپ میشه داست میزنه، نمیدونم واسی رو زمین خب اسموکش پاپ شه میپره میگیرتت، ولی تو بالا درختی اسموک پاپ میکنی میری. دوم این که وقتی اسموک میزنی این از رو درختا میاد و اون تایمی که اسموک وقتی انمی میاد یه فیت تایمی داره. خب و اون تایمی که تو مثلا میپری نزدیک یارو، اون تایم که میری رو هوا اسموک هنوز اسموکی، و وقتی از اسموک در میای تو رو درختی دیگه، اونا نمیبیننت ولی تو اونا رو میبینی و تو میتونی یه اینیشیت خوب بکنی با یه استان دو ثانیه که باز میگم یعنی هم اسموک اگریسیوش فوق العاده است، هم جلوی اسموک خیلی خوب چیز میکنه، بریک میکنه اسموک و مانکی ساپورت، و اینکه اینیشیشنش همیشه از یه جایی که تو نمیبینی از بالای درخت ها یهو میزنه تارگت، نمیتونی روش بی کی بی کنی، نه نمیدونم میتونی کاری روش انجام بدی، بعد خطیه دیگه، او دو نفر رو میزنه استان میکنه، استانش هم طولانیه 2 ثانیه است از لول 10 به بعد. خیلی به خاطر تمام این چیزایی که دارم بهت میگم و برتری ویژن و واردای خوبی که میتونه بذاره، خیلی خوبه، واردای خیلی خفنی هم میتونه بذاره. بعد یه سوالی که الان برای من به وجود اومد این پیک ای ای بود که خب مشخص کانتر ویسپ کشیدنش خب، ولی تو گروپ استیج همچین درفتی مثلا پاپی نمیزد. پاپی ای ای میزد، چرا یه بار دیگه به ای ای زد، فقط پاپی میزنه بقیه نمیزنه. خیلی اوگر خیلی میکشی داره الان، فکر کنم استراتشون عوض شده. به قول تو خب ویسپ هم دارن دیگه. آره دیگه میگیرتش. یه سوالی، این درخت هایی که داخل شیشه مارس داخل آرینان اینا از بین نمیرن، ولی آیا مارس فلنگ ویژن میگیره تو لحظه کست یا نه؟ نه نه، ببین مانکی و مارس قشنگ میاره پایین، اگه ببینه یه شیش خونه رو اون درخت ها مانکی استان میشه، اینش خوبه جلو مانکی، یا با اسفیر میتونه رو درخت پرتش کنه بدوزتش، ولی نمیبینتش مانکیو و بدون اون لحظه روی چیزه، بعد بدونه که اون لحظه مثلا مانکی کجاست، وارد داشته باشه و اینا. بنای دوتا تیم هم جالبه، این طرف تیم سیکرت ویور رو بند داده، ویوری که من امروز داشتم بازی دارم میدیدم پوز 4 یا پوز 5 باش بازی میکردن و تیم اسپیریت کشیده بود البته چند تا بازی قبل. ویژن خوبی میداد، تقریبا یه کاری مثل همین مانکی دقیقا. آره ویورا 4 و 5 زیاد میکشن دیگه، هم آقانیمش خوبه هم وسلش خوبه، جفت یعنی جفت چیزا رو میرن باش ویورا ساپورتو، بعد شاردش هم جلوی گیلیمر و نمیدونم این ویز و اینا خیلی خوبه ویور، هم 4 میکشن ویور و هم 5 میکشن، جفتش رو من دیدم بیشتر 4 میکشن. هودوینک تابسون رو بند دادن دیگه، بیشتر تابسون هودوینک میسولومید میکشه، هرچند ساکسا هم 4 بازی میکنه و اگه مانکی کور باشه هودوینک جلوش خیلی خوبه، مانکی کور هودوینک اذیت میکنه، هم بریکش میکنه، مانکی بریک خیلی اذیتش میکنه. این طرف اوجی هم هاید و کونکاو و وود اسپیریت و بگم وود اسپیریت وود اسپیریت و تاینی بند داده که خب ستای آخرش برای اینیشیت و تیم فایت و این صحبت هست.
بیشتر ستاپ میکنن واسه اینکه شیشه ای خوب بخوابه. مثلا الان وویدی که بند داده، حالا شیکر رو من... دیگه ای شیکر رو هم بشنگ بی که ایجی رو زدن ایجی تی آی مورفیلینگ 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 و ترور بلید وارد میخرن. ساعت قد شد حسین، میگم شیکر و مورفیلینگ کشیدن دوباره این ترکیب. آره ترکیب سمیه. آره میخواستم بگم سمیه یه زفت بگم خدای ازش جواب میگیرن که میکشن همه تیمه. یعنی چیز هم مورف دارکویلو کشته بود دیگه، پی اس جی ال جی دی هم مورف دارکویلو کشته بودن، مورف ارچیکر هم کشیده بودن. این ووکر زد اوجی، این ووکر تاپسون که جز سیگنیچر هیروهاشه، احتمالاً هم وسل بخره جلو مورف خیلی خوبه. از اون ور هنوز نمیدونن مانکی پوز یک یا پوز چهاره، احتمالاً فلکس گذاشتنش. مورفو هم ماتون با من بازی میکنه هم نیشا، ولی خب نیشا خیلی بهتر از ماتون با من مورف بازی میکنه. احتمال داره مورف میدو بدن جلو این ووکر، خیلی هم خوبه جلو این ووکر، قویه میزنتش. این ووکر کواسفکس رو بعد میزنتش سر اوتو اتک اصلا دمیج خیلی بالاتره دیگه، هم سریعتره اتکش، هم اتک انیمیشنش سریعتره، هم سرعت اتکش بیشتر از این ووکره، هم دمیجش بالاتره خیلی، همه چیش بهتر از این ووکره استاتش هر جوری حساب کنی. اوجی وید اسپیت بندات نریمان، شاید فکر کرده که وید کریه مید لین میخوان. آره. ممکنه نیشا هم وید اسپریت زیاد بازی کرده، ممکنه اون وردانه باید کری بند بدن دیگه، جایرو و لونا و آره لونا بند داد ایزی. ببین هاج کیوپید اصلا لفظ و هاج کیوپید و زمین نذاش، جایرو لونا این ورم پاک بند دادن. قشنگ فکر میکنم مورف کریه، من حاجی فکر میکنم یه کریه خوب بزنن مورف رو بدن مید جالب تر بشه، خصوصا که مورف شیکر هم دارن. من میگه الان امبر میکشن، نمیدونم چرا الدر میکشن. امبر جلو این ووکر یه جوریه دیسپل میکنه، بازم میکشن ها. مثلا امبر جلو اسف هم خیلی ضعیفه، ولی آی جی کشید، حالا لاین یه ذره فشار خورد ولی تو بازی پاره کرد. اکثر چیزایی که جلو اینوکر خوبن من به برود و حاجی ماتون با من با برود اگر بره مید مورفو بدن کری هم جالب میشه. اینوکر قشنگه دستی به سر گوشش میکشه امبر کشید. آقا حسین ریجاکس یه پاک برای حسین ایجاکس بذارید ببینم. آتو نوور آقا حسین ایجاکس نوستراداموس زمانه پاک. آره کاش این حس قریب میداد حاجی یه امبر بین اینا کمه. آره میفهمم چی میگی، بودوه بره بگیره اذیت کنه بکلاین رو یه ذره دستشون برسه و این صحبت ها. این طرف هم که سری اورسا رو زدن، چه ست خفنی داره مارس اورسا رو. ببین اورسا بعدیش نیست چلا مورف، ولی خیلی هم خوبیش نیست چلا مورف. از اون طرف همه چیم استانه دیگه، سایلنس ندارن چیز بیاره دیفیوزال بیاره و باید اکتیف موزی کنه. چون جلا مورف اگه بخواد یه موقع بکشه لیت گیم بعد اذیت میکنه مورفی، که حالا شیکر هم داره تو تیمش، آقانیم هم میخواد بزنه بود به هیچ بکنم. اینا بازی رو پاز دادم. ببین نوتیل مارس آفلین شد سب آیای آفلین، با این آیای آفلین باید ببینیم که این دفعه سب اون سال قبل که آنا با آیو پاره کرد کلن، امسال هم به نظر میاد سب داره با آیو پاره میکنه. بذار ببینم دوباره هولی لاکت راش میره، ویسپ رو میدن سب، هولی لاکت راش میره. به نظر من آیتم بیلش خوب نبود، ولی خب چون اونجا لاین رو زدن قوی شدن. تاپسون هم اون دفعه جایرو بود، دوتا کور داشت به چست و بشید، یه دونه به تاپسون یه دونه به سومیل، ولی الان با تاپسون که کار خاصی نمیکنه. من حاجی فکر میکنم پیکای سیکرت قوی تر راستشو بخوای. آره منم همچین استی دارم. فرض بذاریم پردیک که سیکرت میزنه،
این ور آخه خیلی اینطوری هن که باید فایت بدن، یعنی هم تاسک دارن هم قرصا دارن. آره قبول دارم. اینا هیروهایی نیستن که بشینن فارم کنن، با مورف مورف هم بشینه فارم کنه بخوام پسیو بازی کنم، باید فایت بدن اونورم. ببین اصلا اینا مورف شیکر رو نمیتونن بگیرن الان داره. الان مورف تبدیل به شیکر بشه با آقانیم چیزی ندارن بگیرنش، دو میکنه میره. بعد دوتا لانک پوک استان درست حسابی دارن، هم فیشر شیکر هست هم بانلس استرایک مانکی. آره این دوتا خب خیلی عزیزه. بعد اومد اینا آیو دارن، اونجی آیو داره، آیو رو تو یه لحظه نگهش داری یکی برسه بهش، حالا مورف برسه امبر یه طوری برسه بتونه بکشتش قشنگ. آره. یه قسمت زیادی از اون هیلینگ و اتک اسپید و اسپل امپلیفیکیشن و ریلوکیت و این صحبت ها رو از تیم اوجی گرفتی و حالا اوجی بعد دیگه حالا تقریبش مشخص کنیم، بازی پازه نریم استفاده کنیم، قشنگ پردیکتار رو آنالیز کنیم. اولین چیزی که گنگ های پایان بازی اسمو گنگ کیل 5 تا 8 خوبه بزنیم. خیلی اسموک میخرن و بیشترین بیشتر. آخه بابا من اون دفعه زدم 3 تا کیل اسموک، مهم نیست بعد بعد از اسموک بکشن میدونی. آها اسموک گنگ کیله 5 تا 8 فکر میکنم اوکی باشه، شاید هم بیشتر شه. از اون طرف اگه مثلا اسموک بزنم 5 نفر رو بکشن 5 تا حساب میشه، نمیدونم. معمولا این 5 تا 8 بیشتر من ندیدم تو بازی ها. تایم آف فرست باراکس دیستراکشن سیفترینش 30 تا 40ه، مگر اینکه سیکرت بزنه پاره کنه مثلا دیگه مینه 20 تا 30 بزنه باراکس رو، ولی سیفش 30 تا 40ه به نظر من. من نظرم رو 40 پلاس نه نه 20 تا 30 بود جفتش میشه با... سخته دیگه بین 20 تا 30 و 30 تا 40 هر کدوم دوست دارید بزنید چت. اون برم اولین پلیری که 50 تا لستیک میزنه مورف میتونه باشه، بعد امبر میتونه باشه، اینوکرم میتونه باشه. اصلا سومیل حاجی سومیل لاینش چیه؟ شیکر و شیکر و مانکی حاجی سومیله به نظرم. شیکر مانکی خیلی ضعیف نیست جلو اورسا، اورسا برای همین میگم سومیل میزنه احساس میکنم. اولین پریلی که تریپل کیل میگیره. حالا لسته تا کی میزنی؟ من میزنم سومیل اسمم. من هم همون زدم سومیل چون لاینش لاین اون سومیل هم همیشه تو لاین خیلی لسته میزنه بیشتر. مید لینر رو قاعدتا باید بزنیم، 50 تا لسته تو مید لینر ها میزنن، ولی خب این ووکر اونقدری جلوی امبر مثلا این ووکر خوبه جلوی امبر چقدر سخته، یا این وو یا امبر هم میشه. امبر سه بگیره میره جنگل هم میزنه، این وکر جنگل نمیزنه. حالا اینو بذاریم آخر. پلیر وید دی فرست تریپل کیل نیشا بزنی؟ برای من بسته شد نمیتونم پردیکتم بزنم. نیشا میزنی؟ نیشا هم خوبه. آره شاید برای من بسته نیست میتونم پردیکت بزنم. من دو سه تا اولی رو کشت. من میگم آجی نیشا رو بزنیم ها. آره احتمالش هست دیگه، یعنی نیشا یه ذره یه دونه آیتم بارشو بیاره میتونه بره کیل بگیره. ماتون با من هم میتونه باشه دیگه مورف شیکرن. حالا به خدا همه اینا سومیله، یعنی سومیل میزنه تریپل کیل میگیره، سومیل 50 تا لستو میزنه، سومیل اولین باراکس رو 20 میزنه، از رو همشون رد میشه سومیل. حالا یا ولی فکر میکنم نیشا بهتر باشه. لحظه بزنم دارن چیکار میکنن، تکنیکال دیفیکالتی خوردن. یا ماتون با منو بذارید یا نیشا رو بذارید، هر کدوم خودتون فکر میکنید. من میذارم نیشا، حالا ببینیم چی میشه. پواس اگزورت خیلی گیریدیه جلو این لاین آف. پواس ویکس باید بره بتونن یه فایتی بدن. امبر اتفاقا خیلی زیاد تریپل گرفته. من دوتا تریپل کیل فقط با امبر پردیک کردم. بعد از اینکه آقانیم و اینا رو میخره از رو ملت همینجوری رد میشه تریپل کیل اولترا کیل. آقانیم و آقانیم شار رو که میخره پاره میکنه امبر.
اتفاقا من خیلی روی هیروی امبر پردیکت تریپل کیل زدم. ولی مورف ماتون با منه، من یه ذره دستام میلرزه. مورف نیشا بهتر. مثل چیز یادته، مثل زمان سیکرت قبلی یادته اسور توش بود، بعد اسفو کلن اسور بازی میکرد، آرتیزی تو تیمشون بود، اسفو آره. اسف بلا من هیمو اسفو بدین آرتیزی. خب خب اسموک گنکیل اول ببینیم، اگه این چیز شد یه دونه میزنیم بالاتر. جفتشون اسموک زدن، جفتشون هم دارن میرن سمت لاین بالا. او 10 ثانیه نه اشتباه، فعلا هم هیچ کدوم لول نگرفتن. مانکی شکل یه دونه کوریرا شده بود که شبیه هودوینک. من اینطوری بودم که خدای هودوینک تو بازی چی کار میکنه، این هودوینک بن شده بود، این چیه اینجاست؟ او این برام از این بر اسموک دارم میام تموم میشه، دارم میام سمت بانتی تیم سیکرت. ساکسا سه پیداش کرد نیشا رو، یه دونه اتک بهش میده. فکر کنم درگیر نکنن اگه ویژن رو ویژنش رو ببینم. این ور ویژن نداره سیکرت ویژن داره اینجا میبینتشون، این بالا وارد گذاشته سیکرت، شاید درگیر کنن. چقدر زود اونجا وارد کشتن. خب سلوان دیوار دارم نمیشه اصلا فکرش نمیکنن الان. نه فکر نمیکنم، اونا هم اینجا وارد گذاشتن میبینن سیکرت زیادن، بیخیال شدن دیگه، دیدن این ور خالیه گفتن هاجی بریم اون ور برداریم. آره به صورت برابر تقسیم میشه بین هر دوتا تیم. مانکی و شیکر طبق پیشبینی بود داره میره بالا، امبر وسط، پایین مورفیلینگ و ای ان و تاسک و آیو از طرف تیم اوجی اومدن پایین، داین بالا اورسا و مارس پوز پنج یعنی آره دیگه. آره مارس پوز پنجه و گادزری بارک اومده که لاین رو اذیت بکنه، همه میلیان بالا قشنگ بلاد بفه. فقط بعد ببینید که کدومشون زودتر میتونه کیل بگیره. این طرف فیوریس دوایب میخواد استک بکنه روی حریف، اون طرف جینگو مستری. هر کدوم فیوریس دوایب یه ذره قوی تره دیگه اگه اتک تو اتک باشن، ولی خب چون مانکی بانلس میزنه پر میشه مهمه چهارتا رو حتما شارژ کنه، ولی واسه اورسا زیاد مهم نیست حتما چهارتا پر کنه. آره هر کی بیاد میزنه ازش جواب میگیره. من بالا هی حس میکنم بالا فرست بلادو میگیرن، حالا یکیشون میگیره وسط هم خیلی کمه. تابسان تا یه حد خوبی اذیتش کرده، ریجن هم اونطوری نداره، به اونطوری دونه پانگوشتر نداره. 75 تا دونه گورد میخواد تا باتل خودش رو بخره. الان شد 25 تا، جفتشون اچ پی آرشون خیلی کمه، همدیگه رو حسابی لاین میده اذیت کردن. لاین پایین هم که لاین پایین اونقدی اوزا سخت نیست. خواستم بزنم واجی ماتون با من دستا، ولی سومیل رو من بهش اطمینان دارم، انقدر تو این چند تا بازی های اخیرش لسید خوب زده، همیشه تاپ لسید بوده که لامصب نمیشه پردیکت نظر آدم رو سومیل. چند تا لسید؟ دو تا لسید از دست داد اینجا. و پایین لاینی که پیش بینیش رو نمی کردن فرست بلادو آیو میگیره، سریع هم تاسک سلب میزنه، ای رو میکشت. خیلی کم بود، خیلی کم کردن و حسابی درگم. برعکس لان بالا اونقدی با هم دیگه ترید عجیب قریب نداشتن، تقریبا اچپیاشون پره. حالا سومین هرچند یه کوچولو اچ پی شب بقیه کم تره، ولی 6 تا استک ماجیک بند داره. الان هم که یه سلو از نوتیل گرفت و اوضاعش بد نیست. نیشا
یه سری استک داره تو جانگل خودش میزنه، فیست و فلمگارد گرفته کلن که حالا بتونه فارم کنه باشون. آره سوخته هاجی یک میگیری. آره هر موقع میاد پیک تاپتون سریع یه دونه تورنادو بهش میزنه رو برمیداره لانه بالا، مانکی رو میکشه. از اون طرف هم مارز میمیره، شیکر چیسش میکنه یا نه نه این اتفاق نمیفته، یک در برابر یک. اون طرف مارز احتمالا با یه سلب اصلا آماده داره، شیر اورسا گرفت. میارزید واسه اوجی، خیلی میارزید واسه سومیل. الان هم اوه البته این تیپی نداره، وای به نه بد شد چیز تیپی نداره و پیاده بیاد. گپ زورم یزید رفت لاین وسط، باتل نیشا رو پر کن و آره خلاصه دو دو الان نتیجه بازیه. یه ابزور قشنگ میدو ساخت واسه نیشا، اکس پی اینم میخواست مطمئن شه که میگیره بعد بره رونو برداره. بالا هم که نوتل نبود و اصلا نیازی نبود. پایین کافی رو خوشتم باز بله. دایی به زیر تاور میزنه، چقدر این هدرس آیو رو داره ابیوز میکنه ساکسا. دمیج اساسی هم به ماتون با من دادن و خب با هدرس و با دیگه گانتلت و فلافی هت و مجیک دند خود آیو برنزه کافی تانک هست. بعد خود آیو الان آفلین تیمه اوجیه و خواست که از اون طرف داره براش نقص چهار رو بازی میکنه. یه پول ریزم الان زد که دارم میکنه و سولوکین کرد. بز بزنم اقعب ببینم چجوری سولوکین کرد. آه اینجا تابسونش پیش کم بود، اینویز میکنه بعد چی میشه؟ آه اینجا هیت میده که نیشه یک میگیره. اوکی به قیمت اینکه یه لول یک بگیره کشتش نیشه، به قیمت اینکه یه لول یک بگیره. خب یه مقدار فارمش آره ارزش رو که 100% داشت، ولی خب هزینه هم داره دیگه. به هر حال اینکه مثلا سه تا زود پر نکنی یه ذره اذیت خواهی شد دیگه. ممکنه اصلا دیگه سه پر نکنه همین رو از این به بعد فیست پر کنه، حالا بزنه تو کار جوین و اینا. آدزش هست، یه جوین هم چیز داره میده بهش اگر بتونه. اسنوبال نداره، نمیتونه توشه کنسل کنه. رفت سری بیس یه دونه رمننت کاشت، برگرده فلمگارد هم استفاده کرد، دوباره میره توی فارم و... ساکسا از اون طرف میاد یه لحظه ویژن یبزو رو میگیره. میبینی فرق مانکی و تاسکو؟ مانکی رو درخت ها میاد، تاسک از رو زمین میاد، راحت آره. میتونم ویژن بگیرم. خارکین رونو میتونه برده. تابسون خیلی قشنگ دینایش کرد با کل اسنپ تورنیدو چیز کرد، دو تا استان کل اسنپ شد با یه استان تورنیدو قشنگ رسید. با تورنیدوی خالی نمیتونست دینای بکنه، نمیرسید. کل اسنپ تورنیدو باعث شد که بتونه. آرکین رونم واسه امبل خیلی رون خوبیه، یعنی برمیداشت یا حسابی فارم میکرد یا حسابی تابسون اذیت میکرد. آره قشنگ همین بود، یکی از این دو تا حالت اتفاق میفتد که الان نیفت. گپسور همونو دوباره اومده بالا رو درخت ها منتظره که یه اتفاقی بیفته. آینه هم اسمی ماتونبا رو خیلی کم کردن، احتمالا اینجا یه تانگویی بر بدن میزنه. موربید ماسک خریده، گلوز آف هست هم داره، یعنی اگه یه موقعی لاین خیلی براش سخت باشه میتونه همینو بره جانگل، ولی خب فعلا ترجیح میده که لاین خودش بازی بکنه. لاین بالا اورساس میپر شیکر، اون طرف هم ست جینگو مستری تو مارس بود، ترید یپسور رو سولو گرفتن و کل سنپ تابسانه که کارش تموم میکنه. اصلا زایر دیدی چه ریلکس بک داد این وکردی، اینجوری بود که خب آجی مید لینرشون رو کشوندیم بالا که خدافز. مرزانم یه دونه تیپی فقط برای کشتن چیز نمیارزه، چون انیوی زایی داره فارمش هم الان میکنه، پاور ترت داره تا بینینکش هم خیلی نزدیکه. شاید هم یه ضرباقانیم بره، نمیدونم. به نظر میاد بینینک اول کیو کرده. آدز داره حالا که فکر میکنم حتی نریم کشتن یبزور به نفع سیکرت هم شد، چون سریت ها زنده شد اومد لاین وسط باتل نیشا رو پر کرد. اما نیشا رونی که گیرش تنیمه در دقل جبران شد.
لاین پایین دارن خیلی چیس میکنن. جوین دیگه بانلس استرک میزنه و با اسنوبال تلاش میکنه که نجات بده این طرف. یه اسنوبال از ماتومبا میبینیم و آیس چارتی که میزنه و آیو رو نگر میداره. چه کیل خوبی گرفت از آیو. همون دارن چیس میکنن ساکسار رو، حتی اقلش اینکه کریپا رو دینای میکنن. یه دونه پریمال اسپرینگ میزنه به دنباله ساکسار، دوباره برمیگرده با تیزنسش بالای درخت و 4-4 میکنه این اتفاق نتیجه این بازی رو تا به اینجای کار. و خیلی خوب بود خدایی دفعه خدا این ور اسنوبال از کجا زد؟ آره مورفیلینگ داره شد. خیلی هم خوب بست آیه رو، قشنگ کسی رو به اون سمت نداشت تتر کنه فرار کنه، قشنگ راشو بست دیگه تترش شیپون. هولی لاکت هم زد آیتم یک جلوی ای ای، من نمیدونم ای ای 6 بشه دیگه این هولی لاکت اونقدر کارایی نداره راستشو بخوای حسین. الان آره زور میگن ولی ای ای 6 بشه نه اون تو به اون صورت بعدش هم داره میکانز میاره. آره دیگه کاملا رفته برای هیل. آره ساکسا پریمال اسپیرینگ تدر از اون طرف همچنان دارن چیس میکنن. یه افتا بانلس استرایکش هنوز نزده. ماتومبا اصلا بیخیال میشه میره که به فارم خودش ندام بده. این طرف هم سومیل باز موربید ماسکا برده و سیکرت میبینه توشون کامل میکنه. بای دوی 50 تا لسید رو ماتومبا زد و سومیل سومین نفریه که 50 تا لسید میرسه. آره ماتومبا زد. مورف هم میشه یا مورف یا سومیل دیگه. احساس که هم میگم جفت مید لینر را کند فارم هم نسبت به امبر از فست فارمه، ولی خب این وکر چون اذیتش میکنه تو لاین اولش حداقل من خیلی به این وکر چیز ندادم. میدم یه حرکت جالب زد امبر. آخ رون هم همون طرف اومد، یه رمننت داد سر اون یکی پاور رون، یه رمننت داد این طرف. حالا تورنیدو ای ام پی هم خورده و میره رون رمننتش که بالا داده بود که اونجا سومیل دست به آلت قتاله منتظرشه و دوتا چک بهش میزنه کار میشاره تموم میکنه. کی اصلا زایم خوشه. آره منم نیدم، منم نیدم کی سومیل اومد. خیلی به موقع اومد، خیلی خیلی به موقع اومد، روتیشن خیلی به موقع و خوب سومیل. شاید همونو بتونه تاور میدو بزنه با این سیچ گریپ. دو تا ایلوژن هم این وکر داره گذاشته اونجا داره اتک می، یه دونهشو اتک نمیده، یکی به تابسون آلارم بده. آه الان آورد جلو. تلاش میکنه که این سیچ گریپ نیفته با ایلوژن، حداقل شاید بتونه تانکش بکنه. هرچند نیشا الان اومد اضافه شد، بعید بدونم دیگه بخوان الان اینجا رو ادامه بدن. آره نوتیو سپ دارن لاین پوینت تاور می قشنگ نهایت استفاده رو از این سیچ گریپ دقیقه 10 اوجی داره میکنه. یه دمیج اساسی به تاورای وسط و پایین تیم سیکرت وارد کرد که تاور پایین البته افتاد. اونجا بین درخت ها امبر موفق میشه این موکر رو پیدا بکنه. جینگو مستری هم که استک میشه و یه دونه فیست کار هابسان رو تموم میکنه. لگ یه در از اون بستا موتیل هم با سموک اومده و بذاریم هم لگ استریم پیکسه. یه ریفرش بکنید چهت. یه ریفرش بکنید ببینم چجوریه. اگه اوکیه که ما بریم واسه سب کن من باز ببینم داستان چیه. الان باید فیکس شده باشه. عجب ریمیننت خوبی زد میشه کامندم روشن و شیشه ای کار آیا رو تموم میکنه مارسم. چه فایتی چه تیم فایت.
خب چت میدونم صدا نداره، میدونم بچه ها میدونم، داشتم صحبت میکردم اونور با یه پشتیبانی که این درست شه حله. الان بریم یا الان فکر کنم فیکسه همه چی، فکر کنم همه چی فیکسه. بریم، آره بریم. خیلی خوب، یه لحظه تو این مدت به بچه ها بگو چه اتفاقی افتاد اونایی که لگ بودن تو این مدت که متاسفانه یه فایت خیلی خوب از دست دادیم، دوش اینوکر کشتن، آیو کشتن، اورسا کشتن، پس سیکرت یه فایت گرفت که به نفعش شد، یه فایت تر تمیز گرفت. بعد اوجی همون اومد بره روشان که روشان بزنه، آیو اورسا یه دونه اکو دوه مشتی دریافت کردن از طرف زای، همونو مردن روشان هم نتونستن بزنن. الان میبینی که هنوز درگیر روشانن، دوباره رفتن تو آلاکریتی و اوورپاور و فیشر و بوکان کامد رو نمیزنه با بانلس استراکی که اس میخوره اونم و زونیلی که فرار رو برقرار ترجیح میده. فعلا اوزاوازی این شکلیه. اون سیکرت خیلی خوب دست اوجی رو خونده تا الان و خیلی خوب کامیت کرده. پاپی ای ای آره آقام پاپی شیشه خیلی خوب زد تو سر آیو آن موقع که شیش شده و همون باعث شد آیو رو بکشن. هیروش یک کلا کانتر میشه اگه اولی لاکت داشت و مکانز و اینا رو دیگه باید میذاشت در کوزه متاسفانه آبشو میخورد. و فعلا هم که میبینی قشنگ هر جایی که اوجی داره هم موو میده بر حسب اون این طرف دارن. این ویژن سیکرت چت، اینم ویژن اوجیه. اوجی خیلی ویژن دیفنسیو داره. یه تیپی فورس کرد دیگه، یه تیپی فورس کرد. موتایل هنوز بیمش نداره. فورسار من بینم نیت فورس یک ماتونباه، بعدش سومیله، بعد نیشای سه به تابسانه. این تابسانه بنده خدا افتاده اون ته. البته که نه میداس داره نه کواسک زورد بوده که بخواد دمیج اون قید داشته باشه لسید بزنه. فایت هم که خوب به نفعشون نچرخیده دیگه نریمان، یعنی فایتی هم بوده این فایت ها بوده که آیو رو سری کشتن و اورسا اصلا نرسیده این ریج کنه و این اورسا دیفیوژال خریده دیگه، خیلی براش مهمه که فایت بگیره. یعنی اورسایی که پتل فیوری میخره خیلی براش مهم نیست داستان چیه، ولی آره ولی میدونی این برم سیکرت هم درفتش اینطوریه که فایت استقبال میکنه، اصلا بعدش نمیاد فایت بده چون آمادن واسه فایت اینا هم دیگه. ولی خب حالا یه آرنا نیشا اسپیر رو میستاد با رمننتش، خودش کل سنپه آیو رو میگیرن، آیوی که تدرش کولدانه، استان هم میشه، مانا تدر نداره، شیشه پاپیره هم میخوره که نیشا اونجا با یه فیس کیلینگ اسپیری بشه. 11-7 سیکرت و یک هم ادوانتج نت فورس و تقریبا 400-500 هم ادوانتج اسپیرینس. همچنان اطراف روشان میچرخه و دیفیوژن داره. چی؟ این اوج بتونه این روشانو بگیره با ایجیز سومیل میتونن اگرسیف تر بازی کنن، ولی الان من واقعا نمیبینم بخوام فایت بدن چه کوی میزنه اون طرف میتونه بگیره اونجا اون دو نفر رو تیم سیکرت یا نه بکن کامندم کامیت میکنن. نیشا میاد با بی کی بی خیلی اگرسیف میره که ساکتر تموم میکنه، سومیل پرت کرده فایده نداره، این ریج میکنه شروع میکنه به عقب رفتن، تورنیدو تابسان که اونجا نیشا با ماتومبا رو گرفته و ماتومبا داره چیزش میکنه، یه آشان فوق العاده استوبال میزنه فرار میکنه طرف با ارشاکش کل حساب انداخته رو ماتومبا، من پیرون اسپینو گفت نمیذاره بزنه اونجا نوتیل سری این پیلش میکنه شیشه ای میره که بخوره تو سر تابسان، یه دونه پیس میزنه نیشا، اورسا موفق میشه که بکشتش از این طرف، داره میاد که یه ابزور هم بکشه، پاپی هم اسمش خیلی کمه. ماتومبا کجا؟ ماتومبا در رفت پیس همون رو تیپی کرد، بالاخره اون فایتی که اوجی میخواست رو گرفت با این که اکو اسلم بردن. شیشن زای بد بود، اکو اسلم زد که همون موقع روش فالوآپ شیشه ای نیومد، آیس بلاس نداشت، پاپی آیس بلاسش کولدان بود، فکر کنم زای حواسش نبود که پاپی آیس بلاس نداره میگه. آره اصلا آره و این بد شد سر این قضیه، خیلی بد شد من. ولی میگم خوش شد آدم اون فایتی که میخواست اوجی
گرفت، 4 نفر رو کشت، روشانم زد. الان سومیل آقا نیم هم داره میاره. آقا نیمش خیلی خوبه، از شیشه از چینستان اکو اسلام و اینا در میاد. باید آقا نیم بخره، اصلا بی کی بی به دردش نمیخوره، چون از اسلام در نمیاد. کولدانش هم کم میکنه نریم هم کولدانش آره. کم میکنه، کم میکنه هم باعث میشه که بتونه تو استان یوزش کنه، که این خیلی خوبه دیگه. بعد تو استان هم که یوزش میکنه دیگه چین استان نکته ای نداره، یعنی 6 و 1 و 2 و مورف شیکر و اینا دیگه کنسله. حالا میان تاپسون رو میگیرن، هم فیشر میخوره هم بالنس استرک، کارش تمام میشه. گفتیم اول بازی که اینا اومده نجاتش بده. بله این بد شد. حالا با ریلوکیت نک، ریلوکیتش کولدان بود، پایین بود، اومد تدر کنه، یا حالا یه به قول تو نکته چیزی بخواد اضافه کنه به داستان، که نتونست جفتشون رو کشتن. آقا خیلی پیکسل پرفکت داره بازی میکنه سیکرت، هر چند که اون اکویی که اونجا زای زد یه ذره علامت سوال داشت، ولی خب الان با این دو تا پیکاف خیالش راحته که تاور دوهاش فعلا در امنیت و سلامت کامل هستن. بالا حتی تاور یکم دارن. آره یه دقیقه طول میکشه لاینا رو پوش کنن، تقریبا یک و نیم دقیقه نجات دادن مپ خودشون سیکرت با این دو تا کیل. ولی خب هنوزم این شکلیه که ببین توی بازیای تیر 1 یه اشتباه این شکلی بکنی مثلا میگم یهو روشن میدی دیگه، اصلا شاید سرش گیم ببازی. هر چقدر الان اوجی سیکرت جلوه نباید اشتباه بکنه این شکلی، یه اشتباه بکنه اشتباه تو خیلی اشتباهه. فیشر که نمیخوره سر میپره کل سب آرنا رو میزنه اونجا، مارس بی کیوی کرده نیشا داره اتک میده، مارس رو موفق میشن بکشن، بقیه‌اش رو میتونن بک کنن. استعمال داره میاد، آشارت هم داره، آشارت رو میزنه اونجا گرفته زایرو، حالا ما تونبا اضافه میشه تموم میکنه اون طرف کار ساکسا رو، خودش هم یه دونه مورف منتا میزنه که در بره بوکان کامن. مورف فرار میکنه یا نه، داره استرنجا میکشه بالا، فایده نداره، سومیل اومده که بکشتش. زای اکو اسلامش رو زمین زد، ارت شاک میزنه، سومیل مستقیم داره چیس میکنه، ریلوکیت درست نه ریلوکیت سمت بالا زد، کنسلش که بالانس استرایک تورنیدو، سومیل زیر پای نیشا فیستو میزنه نمیتونه در بره، سیرین چین هم زد فایده نداشت. حالا سومیله که داره تیک پاره میکنه، دابل کیل رو میگیره، زای پریمال اسکرینگ از اون طرف میاد تیک بخوره، یبدور یه ذره تلاش میکنه سومیل اسلو کنه زای بتونه فرار کنه، زای که هیچی نداره تریپل کیل رو میده و میبریم ما اینجا پیش بینیمون رو. حالا یابزور رو میخوام بکشن، یزید تو یابزور اولترا کیلو میدی به سومیل، تریپل کیل شد همون سومیل. آره تو چیز کی زدی؟ آره. سومیل زدی. آره. منم سومیل زده بودم، گفتم آخرش حالا سومیل همه رو میکشه، خیلی آره. فیل بدی بود اینجا هم اومد پاپی رو گرفت، یه ذره آت پوزیشن بود، همین که میگم باز دوباره اکو زای رو زمین خورد دیگه، اورب پاپی خورد به چیز، اورب یه پاپی خورد به یابزور رو درخت، بعد یابزور خودش بغل زای واسطاده بود، اینجا رو درخت بود، زای پشت درخت بود. بعد اوربه وقتی میخوره به هیرو ای او ای دمیج میده، یعنی اینجوری نیستش که فقط به اون یارو دمیج بده، ای او ای دمیج میده. زای به زای نمیخورد اوربه ها، ولی خب چون خورد به یابزور به زای هم دمیج داد، بعد زای اکوشو زد رو زمین. الان دو تا فایته که اکور نتونستم بزنن سر همون یه دفعه خیلی عقب افتادم. حالا یه اسمو سم اومدن سومیلو اگریسیو دادن جلو، یه دقیقه ایجیز داره ببینیم، من یه دقیقه ایجیز میفرستم فکر کنم ما تونبار پیدا میکنم، کلسا رو زده روش، هنوز فرصت نکرده اونجا ارنو بزنه، ویوش رو استفاده میکنه، آرنایی که به چخ رفت، یه دونه شیشه ای ای میخوره به تابسونو، نوتیل نوتیل کارش تموم شد، تابسونش میشه خیلی کم فیچرش میشن دیگه، رو روشن میکنه تابسونو تمام میکنه در سومیلی که داره دمیج وارد میکنه. اون یه دونه بال استراک دو نفره بوکان کامند، استوبالی که میخوره به یابزور یا نه، یابزور میکشه بالا فرار میکنه، زای زیر دست و پا تو تابردا چیکار میکنه، قربونت زایو میکشن، زایو میکشن، دابل کیل میگیره اورسا، همونو میره تابره یک بالا. باید صبر کنن آقانیم، آقانیم هم زای هم ماتون با من بیاد، هی دارن اوجی هم فورس فایت میکنن، دو تا فایت اشتباه شد، اکو نزدن، الان نه آقانیم، الان باید هم مورف آقانیم داشته باشه هم شیکر، نه مورف آقانیم داره نه شیکر، سر اینکه دو سه تا فایت پشت سر هم اکو رو فیل دادن، اوجی هم همینجوری داره فورس فایت میکنه، اصلا نمیذاره سیکرت نفس بکشه و فایت کنه، واسه همین خیلی به ضرر سیکرت شده، حتی آقانیم نیشا هم نزدیکه، اگه
دو سه دقیقه نفس بتونه بکشه سیکرت، سه تا آقانیم میخرن یهو سیکرت سه برابر قوی میشه، ولی خب فعلا نفس نمیتونه بکشه سیکرت. مشکل اینه که همین را نفسشو بسته این طرف اوجی و همین هم هست. بعد اوجی هم خیلی حواسش باشه، این بازی هم بازی نیست گافتی بدی بتونی جمعش کنی. اینور به قول نریمان آیتما بیاد خیلی کار سخت میشه. الان مورف نداره، آقا نیم نداره، حتی اقل این ایکیبی نیشا یه مقداری تا اینجا کار رو هم داخته تو فایت چند تا کیل بگه تابسانی بتونن بگیرن. آه اسکن کرد کافیو سپ بتونن بگیرن. تورنیدو گیلیمر تیپی داشت میکرد، این اتفاق نخواهد افتاد. پاپی با ای ام تی کارش تموم میشه و یه سه تا روتیشن بالا گرفت، اسپیس شد حداقل زای یا یه سر چیز فارم کنن دیگه، نیشا فارم کنن، آقانیماش بیاد. خوبه اینجور ددا، خوبه یه جای دور مپ مرد. الان هم نیشا آقانیمش نزدیک 600 تا دیگه میاد، آقانیم زای که اومد تموم شد، میمونه آقانیم ماتون با من که اونم داره فارم میکنه، اومدن تو این ساید مپ دارن فارم میکنن. 700 تا میخواد اونم تا آقانیمش دیگه. آیتما رو کلن یه نگاه بندازیم، اورسا آقانیم رو خریده واسه بی کی بی داره میره فکر کنم. آره آره، بعد سپ بی کی بی خریده، اسکادی داره میره یه ضرب یبزور، یبزور دیگه چه مریضیه، یه ضرب اسکادی. تابسان واسه هیگز داره میره، یبزور هم که اوه نوته هنوز ندیدتش، اینجا ها ویژن ندارم، هنوز هیچ چینی ویژه نداره نوتیل، بیلینک هم داره، بانلس استراک رو میزنم تو سر نوتیل، بانلس نوتیل فرار میکنه. ماتون با یه لحظه میاد که آقانیمش رو بخره، حالا آقانیمه رو داره، این طرف هم زای آقانیم رو خرید. خب اون نفسی که باید میکشیدن و کشیدن، الان هر ستاشون تقریبا آقانیم دارن، این ویو هم نیشا فارم کنه آقانیم داره، ایجیس اونام رفته، الان یه موقعیتیه که سیپریت حالا دیگه اکوش رو خراب نکنه، زایم بینکش کنسل بشه آقانیم داره راحت میتونه اکوش رو بزنه. روشن رو اسکن کردن، فهمیدن که اومده بیرون، نیشه آقانیمش رو رفت تیپی کنه بیس بخره، الان باید بچسبم به هم، الان دیگه باید بچسبم به هم، یه پیکاف الان اگر بگیره بده میکه بیسو میلم اومد نریما میبینی کلا نمیبینن نیشا رو اینجا، های ساکس ها رو اینجا دیدن. BKB سه اومده این ور، ساکسا بیلینک شاردش هنوز نیومده. شارد پاس کنه چیکار میکرد؟ آه توی چیز اسلو میشن توی آیس شارد، دمیج هم میخورن، یادم رفت اون عوض دیگه فروزن سیجیل رو گرفتن ازش، اون لوله که میومد بالا اسلو میکرد. آره قبلا اون امیداد شارده، آره سپوزن سیجی میداد. پاپی هنوز ششو نزد، نمیدون چرا نزد، پاپی گرفتن که بالاخره زد ششو، میره تو هوا همونو بای بک میکنه، مارز هم بای بک میکنه، جفت فاز پنج برای پنج. آره همه چی هم دارن هنوز، حتی شیش ای ای ها ندارن، کولدام میشه 30 ثانیه دیگه کولدام میشه. یه سانسترک زد هایگران، ببینه وارد دارن یا نه، که ندارن اونجا این سیکرت واردی و منتظر روشانن، روشانی که فعلا حتی شورت اسپانش هم تایمش نرسیده، لاین وسط تاوریه که بالاخره میدر رو یه ذره سیکرت تلاش میکنه اذیتش بکنه. مورفلینگ لول مورف کولدانه، دگر میکنه از پولتانش میزنه، آیس شارد فیشر میخورد تو سر سومیل، بالاخره اون تیهی میخوره به آیو، آیو رو میگیرن تو آرنا، مانکی اکو رو میزنه اون طرف، زای فایده نداره. ماتونبا حالا میاد با آقانیم که استفاده کرده تورنادو دابل کیل میگیره، میتونه اونجا بکشن تاپسانو یا نه، خیلی داره دمیج میده به مورفلینگ، مورفلینگ باید اونه بیگ تلاش میکنه که بک بده، خیلی نامسا حالا سومه اینه که تنها افتاده، تاپسان میاد یه دون اتک با دو شیکر تولی، یه این چند توتی تولی کرد، زد همیز اورسا رو کایت کردن. البته زای هم بایبک نکرد، من فکرم خیلی تمیز سومیل رو کایت کردن، سومیل هم چقدر خوب بازی کرد، ولی نیست همون اول آیو اینووکر حذف شدن، بقیه رو چینستان کردن، سومیل گذاشتن آخر دیگه، اول ویسپ رو حذف کردن، بعد اینووکر رو حذف کردن، بعد تاسک رو حذف کردن،
موتیل هم که به درد نمیخورد اصلا، کلا زده بود همه لولشو، موند اورسا اون آخر. کل تایم بی کی بیش اصلا اورسا رو داج دادن تا اونجایی که تونستن. آره کامل داشتن میچرخوندن، فایت اطراف اورسا داشتن میچرخوندن، اورسا پاپی هم اومد بله، بعدش هم اتوانا کوستفتر شار کی برداشت؟ امبر؟ آها این امبر الان آغانیم ریف... آغانیم و شارد شم داره؟ نه دست مورف نریمان، مورف یوز کرد. آه مورف شارد گره؟ امبر خودش خریده بود. البته الان مورف که شیکر میشه، نه پس امبر خودش خریده، مورف شیکر میشه، الان چیزم داره، شارد شیکر هم داره مورف، که باعث شد توی چیز بتونه توی فیشرش باز استام بکنه هر لولی که میزنه. بعد ارو فیشر هم بتونه حرکت بکنه. سایکی کت بند زد. او چیز ساکسا به این سایکی کت بند زد رو هوا، پرتش کرد. ساکسا با سایکی کت بند ماتونبا رو رو هوا پرت کرد، عقب سیوش داد. خیلی قشنگ. آره پایین هم بالاخره میام بگیرن. کلیپ رو بندازن، شاتگان ماتونبا هم اومده، آرنا رو میزنه اون طرف. فایده نداره کسی فعلا اونجا، حالا سومیل نا تیپتور رو بکشه بوکان کامند رو میزنه، داره داج میده اونجا سومیل رو، فایده نداره. سومیل بی کیبیش رو روشن کرده، یه دونه اتریال به خودش میزنه، ما تونبا نتونه سومیل اتکش بده، همونو داره بک میکنه. چند توتم هم داره، دو تا چند توتم تو دو طرف مختلف بازی، شیشه ای بهش میخوره. سومیل اونجا هست، سب رو میخواد بکشه، یه دونه اسپیر میخوره، میره که پاپی رو تموم بکنه. پاپی از اون طرف ساکیکت بند بهش میزنه، فایده نداره. تورنادو یه دابل کیل نیشا میگیره به دنبال آیو سباسیان. آیو سباسیان هست، تریپل کیل میگیره نیشا، در این فرصت موفق میشه سومیل رو بکشه و هابسون و سب موفق میشن که از این فایت قصر در برن. 1959 تا گولد به نفع تیم. این سایکیک بنده داره کثافت کاری میکنه، یه دور پاپیو نجات داد از اون برن. آره ساکسا رو هر فایت میگیرن بعد خیلی خوبه ساکسا، چون کسی که میتونه خراب کنه کار سیکرتو چیز میکنه دیگه. ساکسا اسنوبال سیو میده، بعد اگر این بعد میگی مانکی ساپورت، همه این توضیحاتی که دادم سر اینه دیگه، چرا ساکسا رو گرفتم؟ مانکی از بالای درخت ویژن ساکسا رو گرفت، استان دو ثانیه ای زد رو سرش و تو همون استانی گرفتم پارش کردم. تالنت تریدنس ویژن هم گرفته، قشنگ ویژن میده. همه اینا رو توضیحاتش رو دادیم همون اول که مانکی ساپورت چیکار میکنه. الان باز ویژن سیکرت ها من میگیرم، آت پست رو هنوز نگرفتم. خیلی تاورده بالا رو دارم پوش میدن با ایجیزی که دو دقیقه ازش زمان مونده. چه آیتم خوبی هم داده به مورف، تایتان اسکیلر داره و پاپی. او پاپی شیشش رو زد، تموم شد. حالا دیگه آیا بی کی بی هم بکنه فایده ای نداره، هیل نمیکنه. 5 ثانیه دیگه ریلوکیت میشه، میتونه در بره، میره اونجا ساکسا رو هم نجات بده و این اتفاق هم میفته. تابسون تو اون فاصله این درخت ها واسطاده مطلی میاد، یه لحظه خودشو نشون میده، دگر هک سومیل میخواد تموم بکنه، سریع منتاج رو استفاده میکنه با مورف دوباره، حالا میره اونجا تابسون رو تموم بکنه، یه ویب میکشه سومیل، ویب میکنه ایدیز رو محفظ میشه بگیره، نیشا هم اونجا حضور داره، بکن کامند هم استفاده میکنه، یه سینی چین خیلی خوب میزنه اونجا، فقط سباسیان رو تونست بگیره. سومیل پی کی بی کرد و بک داد، بای بک هم نداره تابسون، پاورده وسط رو احتمالا از دست دادن و کیو گرفت نیشا؟ او ساکسا رو گرفت. بله پایین هم که همه جا قشنگ یبزور همه جا هست، با این تالنت تیردنس کسرنج و تیردنس ویژن ای او ایش قشنگ همه جا رو داره تحت کنترل قرار میده. شاید بتونم مورف خیلی آرمورش زیاده، این یه پیشر خیلی دور وای میسه اونجا پر رو که بکشه مارس رو با بانلس استرای کارش تموم میشه. ماتون با پیشر رو میزنه، فایده نداره، بای بک میکنه. از اون طرف سباستیان میاد اضافه میشه، های گراند رو دیگه بیخیالش میشن و همونو بک میدن. نه مانا داره نداشت دیگه، ماتون با میره بیس، خوب کاری کرد. میبینی تو بیس این... اجیل نمیکنه ماتون با من، اکثر مورف پلیرها این اشتباه رو میکنه، اجیل میکنن دیرتر پر میشن، سب میکنه پر که شد بعد اجیلیتی میکنه، چون بیس درصدی پر میکنه فانتن، خیلی از مورفا میرن تو بیس هی شروع میکنن اجیل کردن، سر همین هیل نمیشن، 20 ثانیه طول میکشه پرشن.
ولی این وامیس اول پرشه بعد اجیل میکنه، اینم خیلی نکته مهمی. بله اینکه الان شارت داره دو تا آداپتیو استرایک هم میزنه به نظرم خیلی دردناکه. آداپتیو استرایکش واقعا درد داره با 315 تا اگلیتی، هرچند که الان با 315 تا معمولا تو فایت تنس یه ذره اگلیتیش کمتره، ولی باز هم با این حال دمیجی که وارد میکنه دمیجی نیستش که بشه ازش چشم پوشی کرد. 100% این طرف من آیتمای اوجی رو نگاه میندازم، جواب خاصی واسه این ماجیک دمیجی که داره سیکرت میزن ندارن. دو تا بی کی بی دارن. اوکی حالا فیشر آرنا نیشا رو گرفته، میشه که بی کی بی هم کرده اونجا میتونه کار ما رو تمام بکنه یا نه. یه اکو میزنه که اورسا و تاپسان رو بگیره، تاپسان اون پشت هست که ماتومبا میره سراغش کارش رو تمام میکنه. حالا اورسا بی کی بی نداره، اندیش رو استفاده میکنه، بی کی بی ماتومبا همچنان اکتیو هست با ریلوکیت فرادش میده، ولی بقیه ناکار موندن، کارش تمام میشه. آشارت میزنه فایده نداره، خود 20 سال ناکار میمونه. همون 20 باره الان گرفتش، استانش میکنه که خیلی با حوصله بکشنش رو برن سراغ تاورده پایین. 100 ثانیه سباستیان رفت تو کولدان، واقعا خوب بازی کردن سیکشت. همین بابا اینا نیاز داشتن فقط آقانیماشون رو فارم کنن، سه تا فوراشون، سه تا آقانی خریدن بازی تموم شد. هر چی فشار بود برداشته میشد، یه حس برابر قوی شد. همین چیزی که من احساس میکردم از اول بازی اینطوری بود که اوجی رو تایمره، یعنی اگه اوجی اون تایم بذاره تایمی که اینا بشه آقانی ماشون بیاد دیگه خیلی کار. ببین دوتا فیشر دارن یه دونه بانلس استرایک، اصلا از دور که شروع میکنه اینا اینیشیت کردن یارو یه چقدی یه 5 6 ثانیه تو کولدانه، اصلا قبل اینکه برسه اینا بهش بالاس استرایک ماکوبا رو میتونن بکشن. هیچ خیلی کمه، استرچ میکنه میاد دوباره شروع میکنه سومیل زدن. سومیل الان اونجا کارشو تموم میکنه، خود سومیلش خیلی کمه، بای بک رو زدن. حالا دوباره بای بک میکنن میان مورد کام تراول میخره، پول نداره تراول به خراج ما تو باور رید سج بای بک کرد، پول تراول نداره. بعد این الان بعد این بازی احتمالاً یه کشیده از پاپی میخوره ماتومبا، چون اینجا آتپوست داشتن میتونست رو هم بکنه بیا پاپی، یعنی قشنگ آلارم بهش داد اونجا بیم آتپوست گرفتیم برات که اینجا تیپی کنی بیای. ولی تو فروختی و عده بازی خب اورباف پروژن دارن، همین الان میتونن تموم بکنن چیزو. تاپسون هکس داره، شاید آهان لینکن رو دادم به مورف. چی شد یونیتار هم تاپسون نگرداشته. شیت یونیتار رو تاپسون نگه داشته، نذاشت که این بکدور پروتکشن برداشته بشه. خیلی خوب بازی کرد تاپسون. تایم خرید دیگه اینجا، ماتون با من نتونست تراولش رو بخره. چی خرید به جاش؟ موربید ماسک خرید، میخواد بره برای سیتنیک. تایملس ریلیک رو به نظرت خودش برمیداره؟ نه تایملس ریلیک رو کی برمیداره؟ امبر هاجی امبر برداره یا پاپی؟ یکی این دوتا. پاپی که با این هد بنده داره کسافت کاریش رو میکنه. قشنگ اورسا که میاد روش یه دونه میزنه، یه دونه با هد بند میزنه، یه دونه رو خودش فورس میزنه فرار میکنه. حالا الان نگاه کن چجوری فیشر رو مخورن، اکو سه نفره با تموم نکردن. چرا پاس یه دونه بیک آرنا بیاد بیرون، سومیل با سپ داره فرار میکنن، ریلوکیت هم داره سپ، ولی نمیرسه اونجا بخواد ریلوکیت کنه. چه دمیجی داد بهش بکنه اونجا سومیل رو. ماتون با من منتظر ریلوکیت هم دابل دمیجه اصلا مثبت 1500. بذار ببینم چقدر بهش دمیج داد. من سومیل ببینم چجوری مرد. سومیل یه دفعه شد، نگاه یعنی سومیل 1400 تا اچ پی داشت، 1300 تا اچ پی داشت. عددشو ننوشت چقدر، یا نوشت خیلی بد خورد سومیل. حالا قافلگیر شد فکر کنم، وای بک هم زده بود، دای بک شد، هکس میکنه اونجا نیشا رو، ای ام پی میخوره به ماتونبا. ماتونبایی که اورسا حضور نداره بکشه. چقدر خوب اینا گلدون شدن و فیست نیشا رو خوردنش بیا فوق العاده کم دابل کیل میگیره نیشا. نیشا که
گاد لایک بازیه، سه بار کلا نیشا رو کشتن. اسمرف داره میکنه صدا داشتیم چن نیشا تو این گیم و یه چین میزنه به تاسک، تاسک رو هم میکشن. شیشه یه میخوره به تابسون، میتره که جی جی میشه بازی، بازی یک رو سیکرت بالاخره دادن میبره تر تمیز. بابا این هایلایت پایین گولایوه، بعد میام گولایو کلیک کنم یه ذره پایین تر کلیک کنم چیز میشه. خب آقا پردیکت همون دوتاش درست بود، ایزی $75. دیدی اسموک گنکیل تش 7 گرفته بودن، یعنی این همه آره این بازی اسموک داشت همون تش 7 گرفتن. خیلی وقت از 8 تا معمولا بیشتر نمیشه. باراکس دیستراکشن هم بین 30 تا 40 بود، فقط لسی تا اشتباه زدیم که با هم میزدیم ماتون با من و تریپل کیل هم که سومیل بود ما نیشا رو انتخاب کردیم. پردیکتامون مثبت $150. ما که خیلی لذت بردیم، خیلی آره لذت بردیم. این که سیکرت تونست بازی رو نگه داره، بالا پایین پوش کنه، فایت بده. حالا اکو درسته دوتا اکو بعد زد زای، ولی خب خدای خیلی خوب زار شد. و بعد اینکه آقا نیم آوردن خیلی لانگ رنج استان داشتن، خیلی، و یه دونشون کافی بود یکی از این سه تا لول برخورد بکنه، که زدن و برخورد کردنش هم اصلا کار سختی نبود، که از اون طرف مورفیلینگ بیاد بره با شاتگان حالا یه نفر تموم بکنه، اگه اورسایی که خب باز دمیجش بده، بی کی بیشو فورس بکنه، این ریجشو فورس بکنه، دوباره بیاد عقب و باز دوباره با یه دونه این لول‌ها بگیرنش بکشنش. یعنی چیزی که تو فایت‌ها می‌دیدین تقریبا یه این کایت می‌کردن دیگه، دقیقاً داشت سر تیم اوجی میومد. اینکه افیشر خیلی خوب استفاده می‌کردن، یه جوری فیشر رو می‌زدن که یا اورسا رو بگیره استانش بکنه، یا حداقل راهشو ببنده مثلا به پاپی نرسه، بکلاین ها رو خیلی راحت نتونن بکشن. پاپی اکثر فایت زنده بود، خیلی کم پیش میاد بمیره، یه باری هم که اورسا افسرش بکشتش با هدبند تونست فرار بکنه، بعد تازه اورسا رو کشتن کنارش، آیور هم کنارش کشتن. دقیقاً خلاصه که خیلی خوب بازی کرد سیکرت آقا، خیلی خوب نیشا بازی کرد. 23-22 استاتش نیشا قشنگ، اون امبر لفظ اومدی گفتی این پیکی امبر آره، جم داره آره، قشنگ اون کار دفتری رو در آورد. و خوبی امبر حالا درسته جلوی اینووکر کواسفکس دیسپل میکنه با این داستانا، ولی دقت کنی هیچ ندارن امبر رو بگیره، نه هکسی، نه به قول تو مثلا تلکنیسی، نه نمیدونم سایلنسی، هیچ ندارن. یعنی امبر تو این بازی فیریه و بهترین آره، پیک بود. یه دونه ارو مارس بود اگه بهش میخورد، که اونم خیلی راحت با فیست و با رمننت داج میداد. اصلا سر همین قضیه مجبور شد تابسون بره هگز بزنه که حالا این امبر رو یه طوری بتونن بگیرن، چون قشنگ حسابی بکلاینشون رو باید برای امبر یا استارت میزدن با هگز میکشتن یا امبر از رو همه رد میشه. امبر قشنگ یه پاور اسپایک ده. من فکر میکنم، من الان در حال حاضر تو متای الان فکر میکنم بزرگترین پاور اسپای که موجود تو کل بازی آقانیم و آقانیم شارده. یعنی هیچ هیرویی نیستش که با یه 4300 و 1400، یعنی چقدر 5800، 5800 واسه هر هیرویی آیتم بخری اصلا اندازه امبر تغییر نمیکنه که یه آقانیم و آقانیم شارد بهش اضافه شه. یعنی قشنگ از رو همه رد میشه، هی اضافه میشه، رمننتشه دوباره میکشه، دوباره اضافه میشه. خیلی چیز قویه آقانیم آقانیم شارد امبر با هم میاد، واقعا توی چیزش خیلی تاثیر داره، روند سرعتش توی بازی وقتی میخری. بعد دیدیم که 5600 ببخشید آقانیما رسید، تمپو بازی تیم سیکرت خیلی سریعتر شد. یعنی شما گراف نتورس رو که نگاه میکنی از یه جای به بعد دیگه کلن اختلاف نتورس خیلی بیشتر میشه، اختلاف لول خیلی تموم میشه. ببین حسین آره، به نظر یعنی... من امین 22-3 بعد این اتفاق میافتاد، ولی اون 2-3 تا اکوی که میس شد یه ذره این گرافه رو عقبش انداخت. میدونی چی میگم؟ یعنی دقیقا شاید اگه زا یه کوچولو حتی بهتر بازی میکنم بازی خیلی سرتر جمع میشد. و اوجی با این درفتی که زد خب خیلی کار سختیه جلو پاپی با این همه تجربه بخوای تو یه سری پیک بزنی که رو تایمر باشن و بخوای باش فورس فایت بدی. خودش با پوز پنگ میدونم، ولی خب این ویسپ آف لین و همینو جلوی چه تیمی بود؟ پی اس جی زدن؟ نه جلوی ای جی
زدن پاره کردن قشنگ. خب خود پاپی به تنهایی میومد میرفت یه جای مپ خودشو نشون میداد، شروع میکرد پوش دادن بین درخت ها اذیت کشتن، بعد روتیشن میگرفت دیگه، اون روتیشنی که میگرفت دفعه نصف مپ خالی میشد واسه فارم کردن، اینو میرفتن فارم میکردن. اونجایی که رفتن پاپیو بالا کشتن، سه تا آقانی اومد، یعنی دد خوب. اینو کاش من یه ویدیو کنم راجبش که تو اون حجم از فشار چقدر مغز پاپی خوب کار میکنه. الان شاید مثلا پر رفلکس، مثلا بالاترین رفلکس رو شاید تو ساپورت ها نداشته باشه، ولی میره یه جایی از مپ میره که یهو سه تا آیتم رو کوراش فارم میکنن، بعد از اون بازی جی جی میشه، تموم میشه. این خیلی دده مهمی بود که من بالا گفتم او اصلا مهم نیست پاپی مرد، رفت اومد یه روتیشن این چیز کرد که آقانیم مورف اومد، آقانیم امبر اومد، آقانیم شیکر اومد سر همون یه دونه ددی که پاپی داد، اینا راحت فری فارم کردن، تموم شد بازی. یه سری تصمیم گیری های ریز توی این ساپورت های پروفشنال هست که اصلا حس نمیشه تو بازی. آقا همه میگن نه فلانی مرد، ولی اینکه چه اتفاقایی پشت صحنه میفته واقعا خیلی تاثیرش زیاده. آره اون مردن منتج به چی شد؟ آخه چطوری کشتنه؟ چه زمان هست یه رو میمیره، یه دونه آفلین اومده یه دو تا لول زده سولوکیلش کرده رفته، ولی خب یه زمانی هست یکی مثل پاپی رو میخوام بکشن، میان کامیت میکنن، مید میره سراغش، سیفلین میاد، آفلین میاد، سه چهار نفر میرن که اینو بکشنش، حالا لاین هم بتونن پوش بدن، اون طرف کلی فضا برای فارم میخره واسه تیمشو. نتیجه همیشه اینی که دیدیم دیگه، آقا نیما که اومد اصلا سبک فایت سیکرت تغییر کرد، منتظر اینکه ایکو بخواد بشین و با ایکو اینیشیت کنن نبودن، میرفت اصلا نیشا میرفت استارت میزد فایتو، میرفت تو شکم حریف یه دونه فیست میزد، بی کی بیشو روشن میکرد، آرنا رو تانک میکرد، کسی تو آرنا گیر نمیکرد، از این طرف فیشر مورف و فیشر شیکر و بانلس استرا فالوآپ میومد دیگه گرفتن، اونی که داشتن میگرفتن کس میومد کمکش بکنه، آیوی میومد بهش بچشه، سری میپرید زای یه دونه اکو میزد کارو تموم میکرد. ببین دمیج دانم اگه دقت کنی 22 کی پاپی هیرو دمیج داره. یه چیز دیگه ای هم که داره این ویسپ آف لین کلا با من، یعنی یه جورایی آیتم بیلد سه بود دوست نداشتم که همون یه بودی، همون چیزی که جلو ایجی خرید و جلو سیکرت هم خرید، اون گیم سایلنسر داشتن داستان فرق میکرد، این گیم پاپی ای بود نه با هولی لاکت میک میخرید، یه دونه شی ای میخورد کار تموم بود، پاپی قشنگ کانتر کرده بود سه بود. 22 کی هیرو دمیج داره، مثلا چیز زای 26 کی هیرو دمیج داره با ایر چیکر آفلین، چقدرم هیرو دمیج زده؟ 65 کی نیشا هیرو دمیج زده، اینور ماکس هیرو دمیج 40 کی، بعدش دیگه 12 13 15 20 کی. پاپی از تاپسون بیشتر دمیج زده تو بازی، می به خاطر پیک آره خوبه دیگه. بعد نکن دمیج ریسیو هم یه نگاه بنداز ببین 63 کی مورف دمیج تانک کرده که بقیهشون حالا هر چقدر هم دیگه خورده باشن فایده نه، نمیرسیدن دیگه به اون، یعنی اینا یه مورف میدیدن تو صورتشون که نمیمیره و داره میکشتشون سری، بکلاین هم داره ساپورت میشه با لیول های مختلف با فیست و با شیشه ای ای و با بانلس استرایک و ووکان کامند و فیشر و اینا پشت سرشن، این هم داره میزنه، حالا کارش هم نمیتونستم. یه ابزور میج سلیر و این شروبه را نخرید یه زبر فسکادی، این اصلا فقط از یه ابزور برمیاد این مسخره بازی ها، اون ملت میج سلیر میخرن، هم اکو سیبر میخرن، فلان میخرن، این یه زبر اسکادی بوت هم نداشت، بورباف کوریجن گوست سپتر اسکادی. خیلی خوب بود.